سال کن عشقم گوش کنید امسال 100مین سال سینماست امسال 100مین سال سینماست به همین مناسبت ما در حال تهیه فیلمی هستیم درباره علاقمندان بازیگری به سینما که فیلمبرداریش از همین امروز و همین محل شروع شده. بازیگراش هم از بین شما انتخاب میشن. شما علاقمندایی که مراجعه کردید ماشاءالله تعدادتون زیاده. خواهش میکنم نظم و حفظ کنید تا دستیارای من بتونن این 1000 تا فرم رو بین شما پخش کنن. از بین شما حدود 100 نفر برای بازیگری انتخاب میشن که 7-8 تاتون نقش اصلی این فیلم رو بازی میکنن. شما هم بازیگرای این فیلم هستید هم سوژه‌اش. پس اجازه بدید خدمتتون عرض کنم که به فیلم خودتون خوش آمدید. بله پشت همون خط باستن اون میکروفون رو بندازین گردنشون. اسم شما چیه؟ سلام. سلام. آقای مخمور شما هستید؟ من روبروتون هستم. بله. بله سرتون لطفا بالا بگیرین. اسم شما؟ هادی. فامیلیتون؟ مختاریان.
از کجا اومدین؟ از کرمان. البته کرمانی نیستم. کرمونی نیستی؟ بله. الان کجا زندگی میکنی؟ کرمان. عینکتون رو چرا زدید شما؟ جان چرا عینک زدین؟ ایرادی داره؟ نه میگم دلیل خاصی داره؟ نه خب باشه بهتر نیست به نظر شما؟ بله. هر شود که شما تا حالا بازی کردین؟ تئاتر با دوستم کار کردم. چند سالی است باش میام. بله. الان تیکه چیزی حاضر کردین بازی کنین؟ بله اگه بخواید. یا تیکه بازی کنین برام؟ همینجا. چیزی اطرافم نیست؟ چیزی اطرافتون نیست، ولی سعی کنید که یه قدم از هر طرف بیشتر عقب و جلو نرید چون از نور خارج میشید. باشه چشم. حالا هر طور که باشه، هر صحبتی. بله یه تیکه بازی کنین. با اجازهتون. بله. باری تمام زندگی من، عشق من همین بود. توی این زندگی درسته چشمام نمیبینه، اما چشم دلم کار میکنه، میبینه، احساس داره. شاید شما تا سینما رفتین؟ سینما با دوستم یکی دو بار منو برده. کارهای خودتونم تصویر براتون توضیح میده؟ بله. مثلا اونایی که نمیتونستم درک کنم میگفت که مثلا حالا چی کار کرد اونجایی که صدا نداشت. بله. چرا بخوای شما بازیگر شید؟ تو سینما یا تئاتر؟ تو سینما. دوست دارم همیشه یه آدم با احساس، با محبت، همیشه یه جور نقشی مثبت باشه. بله. وقت اگر که اون نقش احتیاج به بینایی داشته باشه چیکار میکنه؟ ببخشید من خواهش میکنم. اون دیگه بستگی به میل اون کارگردانه. حالا که چطور از ما رو قبول بکنه. حالا نمیخوام تعریف بکنم، ولی اینقدر علاقه داشتم که حتی دو شب تو پارک بودم با دوستم. کجا بودین؟ تو پارک. چیکار میکردین؟ به خاطر منتظر بودن و همین لحظه. دیشب کجا خوابیدی شما؟ تو پارک. چرا؟ خب چون که جایی نداشتیم. یه سوال بکنم راستشو میگی؟ بفرمایید. تو که سینما رو ندیدی با چشم خودت، درسته؟ چجوری علاقه داری؟ به صداش علاقه داری؟ احساسش کردم. چیه؟ سینما رو توضیح بده چیه؟ تو سینما مثلا یه بازی احساسی وجود داره، اونو میتونم بفهمم. طرف داره گریه میکنه به خاطر چی؟ به خاطر مادرش، مرگ مادرش. میدونم. الان اگه مثلا ما تو بخوایم که عینک تو برداری گریه کنی تا ببین بلدی بازی کنی یا نه، میتونی این کارو بکنی؟ یعنی لازمه؟ بله لازمه. عینکت رو بردار. میشه؟ عینکت رو بردار لطفا. سرت رو بیار بالا. چشمت رو باز کن. حتما. اگه مگه نگفتی برای سینما همه چی حاضرم بدم؟ بله. بالا نگاه کن. بالا. چشمت رو یه لحظه باز کن. کاملا باز کن. سرت رو پایین نبر، سرت بالا باشه لطفاً. همونجور سرت رو به من باشه، مستقیم بگی. همینجور که داری حرف میزنی بگو از علاقت به سینما حرف بزن با همون حسی که گفتی دوست داری. تمام عشقم همینه. سرت بالا باشه، چشمت باز باشه که ما ببینیم واقعا تو سینما رو ندیدی. سینما رو دوست دارم، حاضرم به خاطرش همه کاری بکنم. ببین هر کاری که گفتی سینما بخواد میکنی. البته اگه راه حق باشه، یعنی غیر حق نباشه. خب مثلا من بخوام که الان چشماتو باز کنی، بله. باز میکنی برای سینما، راستشو بگی به ما که کور نیستی؟ بله. باز کن ببینم چشماتو. خب چرا دروغ گفتی به ما؟ چون که علاقه داشتم. خب فکر کردی که اگه بگی کوری بیشتر قبول میشی؟ نه، فقط خواستم یه بازی رو کرده باشم، چون شما یه بازی خواستی. پس من گفتم بذار از همون جایی که دارم میام شروع کنم. نه؟ چرا حالا کور رو انتخاب کردی؟ چون که درکش میکنم. چرا درک میکنی؟ کسی کور بوده اطرافت؟ نه، ولی هر وقت کوری رو دیدم نهایت سعیمو براش کردم یه کمکش کنم. خب حالا اگه فکر کنی همین سینما همینه، همین واقعیتی است که تو تصمیم گرفتی بازی کنی و کردی، راضی؟ یعنی دیگه بازی تموم شد، همین بازی تو بود و تو فیلم هستی. یعنی تمام بازیم همین باشه؟ همین بوده.
اگه الان بخوام که موفق شدی عینک تو بزن همون جوری برو بیرون، تموم شد، همین بود سینما. یعنی دیگه نمیتونم بیام تو کار سینما. چرا؟ ولی این نقش این فیلمت همین بود. دیگه نقش نیست دیگه ها. دیگه نقش نیست. چیکار میکنی؟ راضی هستی؟ بله، چون که واقعا از چارا ولیعصر که اومدم تا اینجا رو کور اومدی؟ کور اومدم. کسی نفهمید تو خیابون؟ هیچ کس. خب اگه همین تستت تو فیلمت باشه و همین باشه چی؟ ما رو که گرفتیم لطفاً دور شیم، با هم دیگه حرف نزنیم، تمرکز داشته باشیم. شهبازی، زلقی، درویش، مقدم، خلج. این زنی که مثلا بچه دار باشه اینا نه خوشم نمیاد. دختر باشه؟ مادر. بله. چرا این حسابه؟ خب خوشم نمیاد دیگه. منظورت اینه که نقش دختر رو دوست دارید بازی کنید؟ بله. اگه ازدواج کرده بودید نقش زن رو بازی میکردید؟ شاید. بله. شما برای چی دوست دارین اصلا بازی کنید؟ علاقه دارم. خب اگر بهتون بگم که این بازی که الان میکنین بهترین نوع بازیه تا ادا درارید جلو دوربین، وقت باز ترجیح میدین اون بازی ها رو بکنید؟ نه اون بازی ها رو من به اون صورت میگم که من اول میخوام که نقشم بدونم، یعنی هر بازی رو من اونقدر، یعنی علاقم اونقدر نیستش که بگم هر بازی رو مثلا هر چی بهم گفتن همون اجرا. فکر کنید همین بازیتون بود، خودتون بودین دیگه. بله من میفهمم شما چی میگین. جوابای خودتون هم دادین، هر جور میل شماست برجه. بعد پخش نمیشه دیگه. اگه الان برین کنار پخش نمیشه، ولی اگه واسید رضایت بدید پخش میشه. خب تا الان که گرفتن چی تصوری تا الان؟ دست خودتونه. میخوایم بگین پخش نشه برید کنار، میخواید بگید پخشه وقت بعد ما ببینیم ادامهش چی میشه. من میرم کنار. موندید تردید دارین ها؟ تردید بله تمام. یا یقین دارین؟ الان اگه برم کنار تصاویری که تا الان گرفتیم پخش نمیشه دیگه. پس با اجازهتون اگه خیلی واقعی؟ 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 واقعا گریه کنم؟ نمیتونی واقعا گریه کنی؟ من اشکم خیلی زود میاد ولی الان اگه من بگم که گریه نکنی اخراج یعنی بازی نیستی دیگه رد شدی بازم گریت نمیاد؟ خب چرا؟ چون که به این هنر خیلی علاقه دارم. خب ببخشین بالاخره شما دوست دارین بازی بکنین یا نه؟ والا نمیدونم. نمیدونین؟ خب علاقهش هست، علاقه دارم ولی خب نمیاد. گریه؟ 1059 بودید شما. با این شماره که گفتم عکس بگیرید ولی کلاکت رو با شماره دیگه بگیرید. دوست دارید که این تیکر بذاریم تو فیلم؟ خود واقعیت. بله. Like to get to know you well, like to get to know you want, like to get to know you well. Oh, do you really want to get to be the two? Do the man is thrilled to be? شما؟ عاشق oldum بیاره gördüm kaç duvara labları gonca. پنجره‌دن داشت گله رای پر باخ پر باخ. شما؟ Del caperta poichkai hemuga kanai. He is looking in the morning in the diner. There is an answer why she had to go. بلند شین واسین. خیلی خوب اکشنه. اینم نارنجک. ها برو.
تو مربع باش. هالیوودیا بلندشن. تیراندازی بشه باشی. گله دیگه دسته. اکشن دوست نداری؟ چرا؟ شما پرسیدی رو بیا ببینم. بدو چرا نداری؟ اکشن دوست ندارم. چی دوست داری؟ ساکت من چی میگه؟ عاطفی بهتر دوست. عاطفی باز. فیلمش دوست دارم. چی بازی کنم شما؟ عاطفی که دوست داری بازی. آماده اینا موسیقی دوست داشتن زدن، اینا اکشن تو عاطفی بازی. میشه آخر سر بازی کنیم؟ نه همین الان. البته ببخشید مگه بازیگر نباید هر نقشی رو بتونه بازی کنه؟ مرسی. هر بازیگر باید هر کاری بکنه. بکشه، کشته شه، بازیگر آواز بخونه. پس چی هستی؟ اومدم تست بشه. تست داریم میکنیم که بازیگر هستی یا نیستی. آواز بخون. تیراندازی کن. تیر بخور. نمیتونی. اکشن دوست ندارم. خب چی دوست داری؟ چی دوست داری؟ عاطفی بیشتر. خب یه کار عاطفی بکن. گریه بلدی؟ آره؟ نه. خنده. یه حرف عاطفی بزن. دوستت دارم. برای چی اومدی؟ یکم شهرت پیدا کنم. خب شما زده اینجا که کالیفرنیا به دنیا آمدی. از کی اومدین ایران؟ من در حدود 7 ساله ایران 7 سال. شما برای چی میخوای بازی کنی؟ من علت اصلیش یک علاقه‌ای که دارم، یکی دیگه هم اینه که فکر میکنم که اگه بتونم با خودم جای شخصیت‌های مختلف بزنم، به نظر خودم میتونم بهتر تو جامعه روابط اجتماعی با مردم داشته باشم، چون با شخصیت‌هاشون بیشتر آشنا میشم. برای چی میخوام بازی کنی؟ خب هم علاقه دارم، هم به نظر من یک بازیگر به خاطر ایفای نقش هر شخصیتی میتونه خود اون شخصیت رو از نزدیک درک کنه. من فکر میکنم توانایی هایی دارم که با واسطه اونها میتونم با دیگران ارتباط برقرار کنم. اسم شما چی؟ تو برای چی اومدی؟ من که دور اومدم با خودتون میخوام صحبت کنم. بازی نمیخوای بکنی؟ نه. پس برای چی اومدی؟ صحبت کنم مشخص میشه واسه شما. جلوی کسی هم نمیخوام بگم. کسی چی؟ میگم جلوی کسی هم نمیخوام صحبت کنم، فقط با خودتون میخوام صحبت. آخه ما حرف خصوصی که نداریم که. خب من میتونم باز برم. خانم‌ها روشون بکنین ببینیم چی میگه. نه روشون نه، من با خودتون اصلا همه برن. نه همه نرم، همینطور شما میتونم با خودتون صحبت کنم. آروم‌تر. میشه شما یه خورده برین عقب. گوشتون هم بگیریم چی میشه. بفرم. اینجا بشین. بشین. من مثلا اینطوری من این مشکلی دارم مثلا نه اصلا بازی نمی‌بازم اینجا. من یه پسری دوست دارم و چی؟ یه پسری رو دوست دارم، همدون دارم و قبل ما پارسال با هم ازدواج کنیم، ولی به خاطر مثلا مخالفت که خانواده‌اش داشتن و طوری رفته، یعنی مخالف بودم که من بخوام از ایران رفت به خاطر مشکلاتی که حالا بود و قراری بوده که من برم، یعنی منم باهاش برم، ولی نمیشه، بهش عنوان نمیشه دیگه، یعنی ویزا اصلا نمیشه به خاطر سنم هرچی. و اینکه هدف مثلا از اینجا اومده اینه که چون من میدونم که بیشتر فیلم‌های شما و آقای کیارستمی ها برای فستیوال کن گفتم اگه مثلا 1% خیلی محال بگم 1% مثلا من انتخابشم واسه این فیلم به عنوان مثلا یه هنر بشه. البته فقط خودش رو میتونم کمک کنیم یا نه من که واسه چی بشه مثلا فیلم میره چی میشه؟ خب من مثلا بابا همیشه این فیلم مثلا ویزا بگیرم بیام و از اونجا مثلا برم. مثلا من از ایران خارج شدم، مثلا من فیلم بازی کردم. خب باید بازی اول بتونی بکنی که بعد دعوتت کنه.
خب میتونی بازی کنی؟ بازی با حالا هم گیریم شما انتخاب شدید باید بازی کنی که بیش نقش اول. خب بازی با هم ممکن تا یه حدی بتونم بکنم و حالا دانشجوی رشتم، ولی بازم رفتم تو این رشته به خاطر صرفا به خاطر اینکه هنرپیشه بشم، دیگه اینکه مثلا بازیگر بشم نه. از بیکاری امتحانی دادم حالا قبولم شدم. برو اونجا سن 30 ثانیه وقت داری گریه کنی، بریم ببینم چیکار کنی. خب من که نقشم میخوام بگیرم. مگه نمیگی نقش بازی کنم که بعد فیلمتون رفت خارج منم بیام؟ خب ولی من به خاطر اینکه مثلا بخوام یه هنرپیشه خیلی معروف بشم نمیخوام بیام. بالاخره من باید تست بزنم کی گریه بلده بکنه کی بخنده. بذار چوبام بزنم خب فاطمه این دروغ میگه؟ گریه کردی برای چی گریه میکنی؟ شما گفتین گریه کنم. ده ثانیه. خب گریه از این بیشتر دیگه نمیتونم بکنم. های کنم. یعنی عشقت همینقدر؟ نه خب آخه مگه من جلو هم نشون بدم. تو اومدی از ما کمک بخوای دیگه؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 هیچ کاری نمیتونم برات بکنم. برو خدا همین بود عشقه. من تلاشم کردم. شما کمکی نمیتونید بکنید. چه کمکی بکنم؟ من گفتم شاید میتونید کمک کنید. تو جای من بودی میتونستی کمکی بکنی؟ شاید. یه واسه هم به ما فتنه. چه کمکی بکنم؟ من گفتم شاید. یه جوری بازی کن که من بذارم تو فیلم تو هم به هدفت برسی. بازی من هیچ جوری نمیتونم بازی کنم. منم هیچ جوری تو رو نمیتونم راه بدم. خداحافظ. خداحافظ. میشه همونجا به اون پسره بگی من زیادتر از این نمیتونم مایه بذارم برات؟ میشه. میشه؟ بگو بس. بگو بیشتر از این برای اون پسره نمیتونی مایه بذاری. بگو دیگه. به دوربین بگو من چون میبینه فیلم تو حتما اون. بدو. حالا این قرار بود این همین فیلمت باشه برای اینکه ببینن و دعوتت کنن. راضی؟ من هدفم اونه. حالا اگه همین قدم راضی بشن منو ببرم برای میشه. راضیه. یعنی مشکلی نداری این فیلم برداری شده باشه؟ مشکلی نداری تو سینما هم دیده شه این هم؟ نه من چون اصلا نه نمیدونم. نه اگه مشکلی داری درش بیاریم و این امکان ازت بگیر. این میتونه من کمک کنه؟ تو خودت گفتی که من یه جوری بازی کنم. ما این جور بازی ها همه میگیم. خب اگه میتونه من کمک کنه سینما ببینم. مرسی. ببینید من قبولم مثلا تختاشم ورده بگو. من قبولم. خب تو دومی. یکیتون قبول میشه. نمیخوای دستت باشه؟ اگه دستت نباشه تو فیلم در میای. من از فیلم در میام. آره. حالا بعد اگه قرار دستم باشه. خب. ایشون دستش باشه فقط ایشونو میذارم تو فیلم ها. بازی گرفتیم؟ نه بازی نیست واقعا. من خب کدومتون رو من بذارم؟ تو برای چی اومدی فیلم بازی کنی؟ خب من میگیرم. برای چی اومدی فیلم بازی کنی؟ خب دوست دارم.
همه بخندین. 30 ثانیه وقت دارین گریه کنید. سکوت. هر کی اشکش در اومد واسه بقیه به سرعت بدون برن، خودشون بدونن که ردن. روتون به من. هر کی گریهش نمیاد بدوه بره و درم ببنده. سر بالا ببینمتون. بعد اشکتون درادا. برین دیگه. هر کی گریه نکرد بدوه بره. برین دیگه. بابا هر کی گریه نکرد رد بره. وقت نداریم، خیلی ها تو صفن. بریم. سینما باید گریه و خندت همین دم دستت باشه. کات. عشق فکر نمی‌کنم با هر چقدر از ته دلم که بخواید گریه کنید بتونی بیاریش بیرون، ولی دیگه تا اون حدی که تونستیم. آقایون بفرمین، واقعا رد شدید. ما از بس جمعیت زیاد شده دیگه نمیرسیم امتحان بکنیم. هر کی گریه کرد نگه می‌داریم، هر کی نکرد بره. ما اصلا واقعا فرصت نداریم، داریم کار میکنیم. جانم همونجا بگو. یکی از آقایون که اینجا نشست از دوستان خود شما بگید بیاد اینجا بخنده و بلافاصله که بگید. ما هنرپیشه نداریم متاسفانه. آقای زینالزاده بلند شور اونجا واسه گریه کن ببینم. همینجا واسه گریه کن ببینم. شما هم بیا واسین. بیاین واسین. واسه بغلش. شما واسه بغل آقای زینالزاده شما. نه واسین بغلش. پس برید همون عقب واسین. همونجا واسین. 30 ثانیه بعد وقت میدم آقای زینالزاده. اگه گریه کردی نه تو نور نگاه نکن آقای زینالزاده. آقای مخمل بافو نگاه کن. منو نگاه کن گریه. آقای مخمل بافو. یک 2 3 4 5 6 7 8 9 10 شما 2 ثانیه 1 ثانیه 11 همین الانش در اومده. نمیخوایم بریم؟ همین الان اشکش در اومده دیگه. میخوایم این چک کنید هر کی اشک دید بره دیگه. نه قبوله. اگه قبوله که به سرعت برید، سعی کنید خوب گریه کنید برای این سینما. خنده اگه بخواید داریم خنده انقدر عادت کردیم بهش که بخندیم. شما پاشی به اینجا ببینم. پاشی بغل آقای زینالزاده. آقای زینالزاده چقدر گریه کردی تا حالا وارد تو این سینما؟ قبلش چقدر گریه کردی؟ قبلش چقدر گریه کردی؟ بیشتر از این حرفا. چقدر گریه کردی برای سینما؟ خیلی. بیشتر از این حرفا. حسین خودت بهتر میدون. تو چجوری انتخاب شدی اومدی تو سینما؟ چجوری اومدی تو سینما؟ منم مثل اینا اومدم بازی. ببینمه. خب غیر از اینه که با آگهی که تو روزنامه ها دادیم اومدی؟ بله. غیر از اینه که یه نقش کوچیک گرفتی؟ غیر از اینه که وقتی من گفتم تیپت به بایسی که رام میخوره پات شکسته بود خم نمیشد به من نگفتی؟ بله. زور زدی که پاتو خم کنی؟ 1 ماه تمام. غیر از اینه که بهت گفتم بعد لاغر شی. 1 ماه چقدر لاغر شدی؟ 18 کیلو. برای که تو فیلم حرف نمیزدی چند ماه سکوت کردی که تو صورتت بشینه؟ خیلی. چقدر؟ در همون مدت همینجوری مونده دیگه. خودت هم بهتر میتونی باز. خب حالا ردی زینال. تو هم ردی. بازیت خوب نبود. تو هم خوب بازی نکردی. همه آدم ها ردن. رد شدی. قبول شدید. تیر میزنم همه پرچید. بگین شبیه کدوم یکی از هنرپیشه هایی؟
اکبر عبدی. فاردین. جودان بیکر. اسمیت مکوین. گرگ داگلاس. جف بریدز و هریسون فورد. ناصر ملک موتی. هندیه پیشن گی دوگی. شما مرتضی قلی. شما جان داویس. آلن دونم. آرنولد شوارزنگر. خب خیلی میگن شبیه مری مونرو یا جنیفر جونز. بله. از لحاظ قیافه هم بخواید نگاه کنید دقت کنید یه خورده شبیه جوونی‌های پل نیومن میمونه. حالا نمیدونم، حالا شاید بخندید ولی خب بچه‌ها رفیقام میگم بهمون. حالا اگه تیپ هم باشه حالا مورد نظر خودتونه، باز به تیپ هم یه نگاهی میکنه. رفیقات میگن. خب بازی کن، ما بریم بازی حالا تیکه باستانی میگیرم میخواید ببینید. کار باستانی سنگین. پل نیومن که باستانی بازی رو نه خب این کار قدیمی و حسگیری کلا رو حس رو میگن. حس نگاه کنید باز خودتون. با حس پل نیومن باستانی نه با حس چیزی میگیرم قدیمی. پل نیومن بازی کنید. بازی کنم؟ خب تیکه‌هاشو درست نمیدونم چه جوریه. با چه جوری شبیهشه؟ خب من خودم حقیقتش ندیدم، بچه‌ها میگن. پل نیومن حالا فکر کن یه خارجی هستی اسمش پل نیومنه، خب. چیکار میکنه مثلا؟ خارجی‌ها بیشتر کاراشون وسترنی و این خب باشه بازی کن. بذار ادامه بدید. بخون تو من. فقط What can I take it over? Sorry seems to be, never seems to be the hardest one. What do I do to make you want me? What I gotta do to make it dance? What? مرسی. داره که لوان سل بایست تو چشم و راتفل مایرسیه پلمه رازگین از نو میشت مکه پارتاتل زاخیرس مرداش نرو utvem ezuj Undrezenga baretto personaje گریه کن. اشک. Andreze un gabaretto personaje شما چه نقشی فکر میکنی بهت میخوره؟ من؟ بله. معمولا نقش منفی تو فیلم ها برای من پیشنهاد میکنم چون فیزیکی صورتم به تیپای نقش منفی خوب میخوره و همین دلیل. چرا به نقش منفی میخوره؟ همین که گفتم چون فیزیکی صورتم یه طوریه که به نقش منفی میخوره. نقشو دوست داری یا مثبت منفیش؟ نقشی رو که برای من میدن اصلا برای من فرق نمیکنه چه مثبت باشه چه منفی باشه. این تنها نظریه کارگردانه که برای من میدونم. مگه تو آدم منفی هستی؟ نه. خب پس چی بهت نقش منفی میدن؟ مگه فقط تیپت مهمه؟ نباید با بازیت بگی آدم. فکر می‌کنی آدم خوبی هستی یا آدم بدی هستی؟ فکر می‌کنم که خوبم. خب پس چرا که بهت نقش منفی میدن؟ عرض کردم که این نظریه کارگردانه که برای من نقش میده نه نظریه خود من. اگه خودت بودی نقش مثبت به خودت میدادی یا منفی؟ منفی میدادم. منفی میدادی؟ منفی میدادم. چرا؟ چون دوست دارم نقش منفی رو. مگه آدم بدی هستی؟ نه. شما اگه کارگردان بودی به من نقش مثبت میدادی یا منفی؟ منفی میدادم. سلام علیکم. سلام علیکم. اونجا تو مربعه واسین. اول شما. مخلصین. بچه تو مربعه واسین. قربانتون بذارید. مخلصین. چی بگیم؟ برو اونجا بینید. احوال شما؟ حافظ الله سینما. چه کنیم دیگه اومدیم دیگه. شاید هر کن با مردم در ارتباط باشی. کارمون مسئول داشته باشی. بیان خواهرها شما جلو واسین. همونجا بیستین.
کنار اینا. خب پسراتن دیگه نه؟ بله این آقا داده بزرگه، ایشون هم حمیده، ایشون هم حامده. بگو ببینیم همون میخوای چیکار کنی؟ چیکار کنم؟ بازی کن ببینیم. چی بازی کنم؟ تو بازی کن ببینیم. یه کاری چی؟ اینا که بازی نمیکنن آقا فیصل. چه کاری؟ نظر من ردن، چون من به هر کی لحظه اول بگم بازی کن نتونه بازی کنه یه حرکتی بکن خودتون. حالا چه اینا رو میخوای بازیگر کنی؟ باید کار تئاتر رو در ارتباط مدرسه‌ش تو کار صعود بره. اینا ماله کیان؟ فیضل بعد انقلاب. مال بعد انقلاب. اون پسرمون هم مال قبله. میمدن اونجا ملاقات می‌کنن. شما چند سالتونه؟ 16. خب با ولیتون اومدین؟ متاسفانه چرا؟ نمیدونستیم که باید بیاریم. خب اگه ما فیلم بگیریم از شما بدون اجازه ولیتون که اشکال داره که. اگر از نظر شما مسئله نباشه با تلفنی چیزی، یعنی ما مطلع نبودیم که باید بیاریم ولیا و اینا میامدن. بعد چون وقت دیگه ای هم نیست. شما بازی کن بینم. خب بازی نداری که. رد. باباتون کجا بوده قبل از انقلاب؟ زناتی است. خب فضل الان چیکار کنیم؟ الان تقریبا شغل آزاد دارن. اون تا روابط کار و اینا، خرید و ارتباط ارزاق و اینا مثلا. خب تو الان تو که دنبال عدالت بودی خب؟ تقریبا الان که دلت نمیخواد عدالت رعایت نشه نه دیگه بچه‌ها پارتی بازی بشن. نه ما میخوایم تقریبا از هنرشون استفاده بشه، اگر دارن ارائه بدن. حالا ببین چه ببینم. عدالتشو بخوای اینا رو حد. نه تو چی به نظرت میرسه؟ من گفتم اگه بشه اینا بالاخره یه قسمت کاری رو مشغول بشن تو این وضعیتی که هستن. الان چپ نگاه کن به دوربین. بخند. خنده، بازی خنده رو تست بده. بخند یه قهقه بزن. گریه رو حالا. مرسی. هر کی گریهش زودتر در بیاد معلومه عاشق‌تره. وقتی که ناراحت میشن گریه نمیکنم. من خودم همیشه میلرزم وقتی ناراحت میشم. پس الان ناراحت شدی؟ خب من احساس میکنم دارم میلرزم. دستام همه یخ شده، بدنم الان یخه. چجوری دستات یخ شده؟ خب من نمیدونم، وقتی که ناراحت میشم احساس میکنم بدنم سرده و نمیدونم. فیض الله ببینم آقا من میشمارم تا 10 شماره. اشک تو چشم هر کی اومد. کو 1 ببینم رو تو اینجا دست من نگاه کن. بگو واسه چی داری گریه میکنی؟ یعنی واقعا بازی اینقدر مهمه؟ خیلی کنم. چرا مهمه؟ این کارو دوست دارم. اینقدر مهمه که گریه کنی؟ اینقدر مهمه که گریه. پس گریه کن. بگو من میخوام بازی کنم. من میخوام بازی کنم. رو به دوربین. من میخوام بازی کنم. خیلی خوب. نفر دوم کی اشکش در اومد؟ من گریه نمی کنم ولی واقعا دوست دارم بازی کنم. حتما که آدم نباید ضعیف باشه و گریه کنه. من الان دارم میلرزم ولی دلم میخواد بازی کنم. تو رو خدا منو قبولم کنید. من دلم میخواد بازی کنم. اشک منو دارین در میارید. دیگه نمیتونم. دوست دارم بازی کنم. دوست دارم بازی کنم. دوست دارم تو فیلم ها باشم. آخه چقدر انتظار بکشم. انتظار چی بکشی؟ چقدر باید انتظار بکشم که یه روزی خودم سرته. خب باشه دوست دارم. تو فیض الله نمیدونم اگه میشد میگرفتیم فیلم و بعد نبودی من نمیدونم چیکار کنم. نمی زحمت تو دلالت کشیم ولی برای کی مسئله فیض الله زیر کتکم گریه نمی‌کرد. اینا شما من اصلا نمیتونم بگم کسی پارتی منه و امیدی به هیچ کس ندارم. این همه راهو بلند شدم اومدم چون یادم از 3-4 سالگی پشت جعبه‌های انباریمون نقش بازی میکردم. من دوست داشتم بازیگرشم و بازیگر میشم. من اگر کسی نذاره بازیگرشم خودم در آینده یه فیلم میسازم که تو اون بازی کنم. من سعی میکنم. خواستن توانستن است. من به زور پدرم راضی کردم، مادرم رو به زور راضی کردم. خانواده من الان چشم به راهم. این بازی منم. من واقعا الان دارم از اعماق وجودم میلرزم. دوست دارم که تو کار قبولم کنن.
تو؟ من همین اگر واقعا در ارتباط با هنری که دارم چه گذشته چه در وجودم هست و پیاده نشده، چون در بچگی هم این کار هنر رو داشتم و در زندان در اون کمیته من ارائه سریال داشتیم با بچه‌ها، برای اینکه بچه‌ها از حالت ناراحتی بیرون بیان. هر شب ما نیم ساعت برای فیض‌الله تئاتر بازی میکرد بچه‌ها از ناراحتی در. حالا تو اجازه میدی فیض‌الله که تو که برای عدالت سالها زندان بودی هیچی نخواستی حق اینا رو بخوری؟ نه. خب این آقا حقشو داد به شما. من تو قبولم میشم راضیم ایشون در اصول بشه اگه واقعا تستش. چیه نظره؟ یعنی بگم منم حقمو میدم بهشون یا نه؟ خب شاید نظرشون اینه، من نمیتونم، نه نظر ایشونو میتونم رد کنم و نه میتونم قبول کنم. الان بالاخره اگه بنامشه یه سوال ازت بکنم بله. معلوم بشه تکلیف تو، دوست داری برنده این 5 نفر تو باشی یا کس دیگه؟ دوست دارم رأی گرفته شه. رأی گرفته شه. نظر تو چیه؟ خودم دلم میخواد باشه. تو؟ خب خودم هم دلم میخواد، یعنی واقعا دوست دارم. کی خوب بازی کرد به نظر شما سه تا؟ من متوجه کار هنری این دوستا نبودم ولی چون تو حالت نه به نظر شما کی بالاخره دیدی رأی گیری به نتیجه نمیرسه باز حواله دادید خب به من؟ جدا میخوای من راستشو بگم؟ آره. خودم و دوستم. خودتو؟ خودم و دوستم. یعنی شما دوتا. حالا شما سه تا واسین پشت سر، اون پشت، شما دوتا واسین، شما دوتا مسابقه بدین ببینم. فیض‌الله با بچه‌ها یکیشو بگیر این دسته این طرفت، یکیو بگیر اون طرفت، با هم دور شید برید از در بیرون. برین اینم یه تسته. برین بیرون. ببین از رو به در برگردید رو به در برید بیرون. دلتون میاد اینا برن؟ واقعا دلتون میاد اینا برن؟ ببین آقای اینم گلاب دارم فکر می‌کنم. ببین من اینو 90% 10%ش خب دل رحمی میذارم، به حساب دل رحمی اینو میذارم. 90%شو میگم خب وقتی که اینا اگر واقعا خوب بازی نکردن نتونن کار خوبی رو ارائه بدن، خب چرا اون تماشاچی که نشسته داره اینا رو نگاه میکنه باید عذاب بکشه؟ چرا وقتشو 2 ساعت 1 ساعت وقتشو میذاره روی فیلم و وقتشو میذاره که یعنی شاید کار مهمی داشته از اون کار میزنه میخواد این فیلم رو ببینه، واقعا اون تماشاچی باید لذت ببره. حالا من بحثم با شما دوتا اینه، از شما دوتا هر کدوم فکر میکنه که باید بره خودش بره، اونی که فکر میکنه باید واسه بمونه. تا شماره 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. خب یکیتون بره دیگه. نمیرین؟ شما برو. یادت میاد بره؟ نه. برو برش کردیم تو برو اون بیاد پس. بیا اون خودش داره میره. همونجا واسه. حالا ارزش داشت که دل 4 نفر برنجه و تو بمونی؟ نه. ببین من باز اینو همون حساب 10% 90% میذارم. من فقط دلم میخواد تماشاچی لذت ببره. من نه به فکر خودمم نه به فکر کسی دیگه. یعنی چرا آدم باید دل رحمی کامل داشته باشه ولی وقتی اون تماشاچی بشینه از این فیلم لذت نبره پس این فیلم به چه درد میخوره؟ من واقعا اگر شما فکر میکنید خوب بازی نمیکنم باید برم. حساب پارتی نیست، درسته دوست دارم میمیرم، شب به عشق این کار میخوابم، نمیدونم خواب هنرمندا رو میبینم، هر هفته مجله سینما، گزارش فیلم، مجله فیلم. خب ممکنه که نباید، یعنی حتما که نباید بگم من باید این کارو بکنم اگر واقعا کارگردان اون برنامه با توجه به تجربه هایی که داشته از اون برنامه بخواد که بگو بیا. از بین اینکه هنرمند باشی یا یه آدم بخشنده باشی ترجیح میدی کدوم باشی؟ مثلا مردم یه آدم بخشنده رو بیشتر دوست دارن. خب الان اگر بنا باشه که بمونی هنرمند بشی ولی بری انسان باشی کدومو انجام بدی؟ برم انسان باشم. بری انسان باشی مسلما. خب من به خاطر واقعا تصمیم با خودته. ببین من به خاطر انسانیت دلم، یعنی واقعا دلم میخواد، یعنی به خاطر انسانیت هنر رو انتخاب کردم چون دقت کردم هنرمنده حتی به یه
پشه خیلی براشون ارزش بیشتری قائل هستن تا یه آدم معمولی که یه مهندس با فرمولای ریاضی اومده بالا، هیچ عاطفه و احساسی تو کارش وجود نداشته. یه هنرمند خیلی عاطفه داره. الان میری یا میری؟ یعنی واقعا خورد میشم اگر بخوام هنر رو بذارم کنار. اگر شما فکر میکنین من برم یه انسانم، خب میرم. یا اگر بمونی هنرمند میشی، اگر بری انسان تری. تو هم همینجور. درسته؟ خب منم میرم. من میخوام ببینم هر کدوم دوست دارن هنرمند باشن بمونن، هر کدوم دوست دارن انسان تر باشن برن، دیگه هم پشتشون رو نگاه نکنن. من دوست دارم انسان باشم میرم، ولی به خاطر اینکه هنر رو کنار بذارم واقعا خورد میشم. به هر جهت تو شرایط سخت انتخاب کن. سکوت. اگه میخواین هنرمند باشید بمونید، اگر میخواید انسان باشید برید. هر کدومتون میخواین هنرمند باشید بمونید. میریم. برید. اگه شک کردین برگردین، ولی شک نکردین برید. مجبورش کن برگرده بیاد تو، یه اصرار دیگه بکنه به ما. باشه مرسی. بله. آن فیض الله پسراش رو ترجیح میده بازیگر این فیلم باشن، شما همتون خودتون رو بازی میکنید استعداد دارید، یا اون 2 تا دختر رو تا 3 شماره وقت میدن روتونم بکنین به اون، چشماتونم ببندین، هم یک قدم فاصله بگیرین تنتون به تن هم نخوره. هر کی دوست داره جاش اون دخترها بیان بازی کنن را بیفته، وقتی 3 رو گفتم بره. هر کی دوست داره که بمونه بازی کنه بمونه. 1 2 3. فیض الله برو اونا رو صدا کن بیان، بگو من نقشمو دادم به شما. صداشون کن بگو ما هم بخشیدیم به شما. ناراحت نیستی داری میری؟ نه حسین جان چه ناراحتی میشه. بیاین تو، بدوین بیاین تو، بدوید به سرعت. باسین همون جایی که بودیم. چی فکر کنید راجع به این کار؟ من میخوام هم هنرمند باشم هم انسان باشم. هم میشه این کارو کرد، جدا از هم نیستن. شما که انتخاب کردین رفتین که؟ خب وقتی که رفتم دیدم مگه نمیشه آدم هم هنرمند باشه هم انسان باشه. خب میشه، یعنی هنرمندا انسان، هنرمند بودن انسان بودن. آره. فکر میکنم آره یه هنرمند، گفتم مثال زدم براتون، یه هنرمند ممکنه یه پشه رو خیلی قشنگتر از یه آدم دیگه ببینه. خب این یه انسانیت خودش. من وقتی بالا رفتم متوجه حرفم شدم. چرا نمیشه یه هنرمندی انسان نباشه؟ اصلا لازمه این کار. هنرمندی که انسان نباشه اصلا هنرمند نیست. نه. ولی شما که نذاشتید، نبخشیدید اون چیزی که دوست داشتید به اونایی دیگه. گفتیم که میبخشید. ولی باز که برگشتید. خب حالا واقعا چی دلتون میخواد؟ بازی کنین؟ آره؟ خیلی دوست داریم. تمام این نیم ساعتی که اینجا هستیم همش ضبط شد و تو فیلم هست. شما هنرپیشه فیلم جفتتون بدونید که بفهمین هنرپیشه یه فیلم شدید. تو این فیلمی که میاد نیم ساعت نشون داده میشید شما همه لحظات. من میتونم از شما یه سوال بکنم؟ خب شما خودتون اگه بهتون بگن این شغل کنار بذارید انسان باشید، شما خودتون چه کار میکنید؟ یعنی واقعا کنجکاو شدم که بدونم. خب حالا من از شما پرسیدم، گفتم شما الان هنرپیشه شدین جفتتون. خب حالا احساستون چیه؟ من باور نمیکنم.
باور نمی‌کنی؟ یعنی دو دلم، یعنی دو دل که نه قبول نکنم، منتها خیلی غیر از ذوق خوشحالی باور نمی‌کنم، یعنی اصلا فکرشو نمی‌کردم. بله، ولی این واقعیه. شما هنرپیشه شدین، الان فیلم بازی کردین، حالا از خوشحالی میخوام بخندیم. دلم میخواد، نمیدونم خندم میاد یا گریم. هر حسی داری همون کارو بکن، همونجا واستا هر حسی داری هنرپیشه شدی. دلم میخواد زود برم به رفع‌الدین. به کی؟ به بابا بزرگم، چون واقعا دوست داشت. دوست داشت؟ تو چی؟ تو دلت میخواد به کی بگی؟ به پدرم. بگی چی؟ بگم بالاخره اون کاری که دوست داشتم و این همه مدت دنبالش بودم تونستم انجام بدم. مرسی. میدوید میرید دم در، بلافاصله برمیگردیم میاین اینجا تو به بابا بزرگت میگی اول، تو هم بعدش میای به بابات میگی. اون چیزی که میخوایم بگین به همون اسم میگید. بدوید. خب برگردیم، همینجا برگردیم بگین. بگو. آخرش هنرپیشه شدم. توی فیلم آقای مخملباف بازی کردم. دارم از خوشحالی نمیدونم چه کار دارم میکنم، هم گریم میاد هم دلم میخواد بخندم. تو؟ بابا اون فیلمه بود که بهت گفتم روز جمعه قراره برن آزمون بگیرم، من نتونستم برم، رفتم قبول شدم تو آزمونش، تو فیلمم هستم. خوب بازی نکردین تیکه تعارف. دوباره رد شدید. باور میکنین رد شدین؟ نه. چرا؟ باور نمی‌کنم. بالاخره ما هنرپیشه شدیم یا رد شدیم؟ تو فکر میکنی هنرپیشه شدی یا رد شدی؟ نمیدونم چی بگم. فکر میکنم هنرپیشه شدم. شدی؟ خب شدم دیگه. خلاصه این یه نقش بود. ممکنه هنرپیشه نقششو باید بازی کنه ولی هنرپیشه است. تو؟ من همینطور فکر میکنم. هنرپیشه شدم. شدی؟ تو هنرپیشه تر شدی یا تو؟ نمیدونم. من که ننشستم بین کار هر دوتامون قضاوت کنم. میتونی حالا دوباره گریه کنی؟ نمیدونم، ممکنه، چون من اون دفعه فکرشو نمیکردم گریه کنم ولی خواه نخواه اشکم اومد. حالا این دفعه بخوای گریه کنی میتونی؟ اگر بتونی گریه کنی هنرمندی، اگه نتونی نشون میده که در واقع من تونستم این بازی رو ازتون بکشم. این الانه که تازه باید نقشتو نشون بدی، تا حالا همش بازی بود. از اینجاست که نشون میدین هر کدومتون گریه کنید و بخواید که به همتون تو سینما جا بدن برای اینکه بازی کنید قبول میشید، وگرنه نه. میتونی؟ چون هنرپیشه میتونه هر لحظه که بگی گریه کنه، حتی اگه خوشحال باشه، و هر لحظه بخنده حتی اگه ناراحت باشه. من فکر میکنم که همه باید باشن، یعنی خب تعداد زیادی شما میخواید، فکر میکنم هممون بتونیم. ولی اینجوری قبول نیست. من کسی رو میخوام که در این لحظه 10 ثانیه بهتون وقت میدم تا گریه کنید. هر کدوم تونستید یک بار دیگه گریه کنید میتونه تو سینما بازی کنید. باید باشه. سینماست که بیرحمه دخترم. یک دیگه هم حرف نزنید، یا گریه کنید بمونید یا برید. 2 میشه نشمونید. نه خیر برین دیگه. 10 شماره شد و گریه نکردین. شما آدم بودین ولی هنرمند عواطفشو میگیره تو دستش، به بازی میگیره. برید. شرمندم. چرا باید بریم؟ برای که نمیتونین هر وقت که میخواین گریه کنین. سینما جای کسایی است که عواطفشونو در هر لحظه که میخرن میفروشن. شما نمیتونید عواطفتون رو بفروشید در هر لحظه‌ای که ما میخوایم. پس ردید. الان هیجانا، یعنی اون چیزایی که داره به ما وارد میشه هر چه قدم که ناراحت باشیم نمیذاره، یعنی نمیتونیم، واقعا دست خودمون نیست.
تو چجوری میخوای وارد سینما شی؟ در حالی که هر وقت بهت میگن این قرارداد مینویسیم انقدر پول بگیر، هر وقت ما گفتیم گریه کن، هر وقت گفتیم بخند. تو نمیتونی بفروشی اون موقعی که لازمه عواطف تو. نمیدونی این سینما بیرحمه؟ نمیدونی چجوری میریزن دست پا همو میشکنن برای که بیان توش مشهور شن، پولدار شن؟ واسه چی بگیری؟ کسی موفقه که تو زندگیش خوب بازی کنه، تو سینما خوب بازی کنه، هر وقت که لازم شد گریه کنه، هر وقت لازم شد بخنده. تو نمیتونی هر وقت لازمه هر کاری بکنی. میتونی هر وقت لازم شد گریه کنی؟ نمیتونم. وگرنه تو این بازی موفق نمیشی، تو زندگی هم نمیشی. اینو واقعا یادتون باشه. نصف موفقیت زنا اینه که هر وقت لازم شد ترحم انگیز بشن، وگرنه حتی گیلی میخواد چون نمیتونه از راه بکشن بیرون. گریه کن تا موفق شی. گریه کن، گریه کن، گریه کن، گریه کن. گریه کن. نمیتونم. هنر رو دوست دارم ولی نمیتونم گریه کنم. در حال حاضر نمیتونم. تونستم، چند لحظه پیش تونستم، چون واقعا ولی اون خودت بودی نه هنرت. تو متأثر شده بودی. هنرمند کسی است که صمیمیترین عواطفش میذاره کف دستش، بفروشه، خنده، گریه، هزار جور کوفت و مرض دیگه که بخرن ازش تا یه عده بدوننش هنرمنده. تو یه آدم واقعی هستی ولی هنرمند نیستی. گریه کن، گریه کن، گریه کن. یا گریه کنید یا برید. ببین ما تو دنیا که میایم با گریه میایم، از دنیا هم که میریم برامون گریه میکنن، وسطش هم باید خودمون گریه کنیم، انقدر گریه کنیم، گریه کنیم، گریه کنیم تا با اشکامون شسته شیم، زلال شیم، بزنیم بیرون. گریه کن تا ببینم هنر تو. پس بخند، بخند. یا گریه کن یا بخند. بخندم. یا گریه یا خنده. من دلم میخواد به این زمونه بخندم، گریم نمیاد. به چیش گریه کنم؟ این گریه کردن داره. من ضعیف نیستم، گریه نمیکنم. این زمونه خنده داره. بچه به دنیا میاد گریه میکنه، از دنیا میره براش گریه میکنن. چرا وسطش هم گریه کنم؟ گریه کنم. آخه چرا؟ آخه همه چی برای چی باید گریه کرد؟ دلم میخواد بخندم. نمیخوام گریه کنم. بخند. زمونه نباید منو گریه بندازه، باید منو بخندونه. من میخوام بخندم. میخندم، خوب میکنم، میخندم، خوب میکنم. زمونه باید منو بخندونه. من باش مبارزه میکنم. من گریه نمیکنم، من میخندم. بخند. من میخندم. بخند اگر میخوای. چرا گریه میکنی؟ حالا نوبت خندیدنه. اگه بخندی قبولی. حالا اگه بخندی قبولی. حالا اگه بخندی قبولی. اشکال اینه که وقتی باید بخندی گریهش میاد آدم. واقعا آدم خندش میگیره. باید قبول شه میخنده، باید رد شه گریه میکنه. چرا باید اینطوری باشه؟ آخه چرا آدم باید بخنده؟ چرا باید گریه کنه؟ این گریه داره؟ نباید گریه کنه، باید بخنده. باید تو میتونه بخنده. چرا باید موقع اومدن و رفتن گریه کنه ولی وسط راست بازم گریه کنه؟ خب میخندم. خوب میکنم، میخندم. خوب باید بخندم. مرسی. شما قبول شدین. دستمزدتون هم همین الان میگیرین. آی صلاحمند یه قرارداد با اینا بنویسین، بابت همین مقداری که بازی کردن بهشون دستمزد بدین. 50,000 تومان به ایشون میدید، 50,000 تومان هم به ایشون. خب فقط بهش پول میدن میگم برو؟ انقدر بی ارزشه؟ خواستیم فقط حقتون خورده نشه. خب حالا بریم تا کی؟ همینطوری بریم فیلم بازی کنیم. بالاخره بذارید دستمزد این یکی رو بگیرید، بعد برید ببینید مزه میده. من به خاطر پول نیومدم، نمیگیرم. پس برای چی اومدی؟ برای دیدن چنین صحنه‌هایی. خواستم ببینم چجوری یه هنرپیشه‌ای که هیچ کس رو تو این زمینه نداره وارد این کار میشه. چجوری اون میتونه خودشو، یعنی واقعا چجوری میتونه یه هنرپیشه خوبی باشه. خب حالا یه چیزی میگم بهتون. شما وارد سینما شدید، یعنی همین مقدار استعداد باعث میشه که فیلمسازهای دیگه هم بیان سراغتون یا فیلم‌های بعدی خود من. ولی وقتی وارد شدین درا رو نبندین بقیه وارد نشن. نگید حالا قلعه شامال منه دیگه کس دیگه نیاد. نه، من چون خودم در این زمینه واقعا
خیلی تلاش کردم، یعنی 13 سالم بود اون موقع و پدر مادرم اون موقع راضی نبودن اصلا. من خودم میرفتم دنبالش با وجودی که اون موقع تا نمیتونستم زیادم تنها از خونه بیام بیرون. به هر کسی که تونستم، یعنی هر کلاسی، هر فردی، اما نتونستم کسی رو پیدا کنم. در نتیجه هیچ وقت این کارو در مورد یه نفر دیگه انجام نمیدم. اجازه نمیدم اینقدر عذاب بکشه. حالا کلاکت بده بهش. بده به وسطی. کلاکت کی دوست داره دستش بگیره؟ کدومتون دوست دارین کلاکت بگیرین دستتون؟ ها؟ به نظر من دست ایشون باشه جالب‌تره. بهتره. خیلی. پس شما روی اون کلاکت بنویس پایان. بشین زمین بنویس پایان. خب همتون فیلم بازی کردین، جا برای همتون هم بود. سینما جای عده خاصی هم نیست. اگه سینما قرار زندگی رو بگه پس جا برای همه هست. بگیر اینو، بگیر بالا سرت، به سرم بگیر بالا سرت، قشنگ بذار رو سرت، روی سرت نور بخوره. همه لبخند بزنی، بخندیم. خب حستو بگو. خوشحالم. خوشحالم، خیلی خوشحالم. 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 مرسی، خداحافظ. برن بچه ها همه تو کادر بیرون، همه با هم در بریم بیرون، همه گروه بریم در بیرون. خداحافظ. با دوربین هم خداحافظی کنیم. خداحافظی کنیم با دوربین. خداحافظ. رضا پنجمو ببرم بالا تا بالا دوست. من میخوام برگردم. خواهش میکنم که خواهرها، حالا باز آقایون ببخشن، خواهرها بمونن، برادرها باز واسن بیرون. این دوتا خواهر از خواهرهای دیگه امتحان کنن ببینن که حالا میتونن بقیه رو هم قبول کنن یا نه. خواهرها بمونن، برادرها بیرون لطفا. حالا شما جای منی، تو باید کارگردانی کنی. خواهرهای بریستن شرمندم. خواهرها هر کسی هست بمونه، برادرها بیرون. خواهرها بریستن. محمود جان یه دونه دوربینا رو بذاریم. من تا 10 میشمارم، هر کدومتون گریه کردید میمونید، گریه نکردید ردید میرید. دیگه هم پیداتون نمیتونین بیاین دیگه. گریه کنید. چون هنرمندی که نتونه گریه کنه، پس چیکار میخواد بکنه؟ دستاتون رو نگیرین جلو صورتتون. گریه واقعی. من نمیذارم هنر پیششی. ایشون منو به عنوان یک داور در مقابل شما قرار داده که من نذارم، یعنی واقعا این که لیاقت داره بیاد. چرا گریه میکنی؟ خب حتما باید گریه کنی؟ هر کس گریه کرد بمونه، وقتی تمام شده. بقیه برم، ردم. از نظر من ردم. شما و اون خانم، شما گریه کردین بمون. میتونی بمونی، بقیه؟ میتونم الان گریه کنم؟ آره الان من ازت گریه رو میخوام. من باز بهتون فرصت میدم و واقعا این آخرین فرصت. 10 ثانیه دیگه. خیلی خوب، هر کی گریه نکرد. بله من بهت میگم گریه کن. کارگردان این برنامه هم ازت میخوام گریه کنی، این نقشو فقط باید گریه کنی. یه دونه نقش. آخه خانم عزیز ببینید من نمیتونم الان گریه کنم، چه کار دارم؟ ببین سناریو خب من باید تو موضوع فیلم باشم، ببینم تو بطن فیلم باشم تا احساساتی بشم. گریه که الکی نیست. تئاتری که بازی میکنی، خب تئاتر بازی میکنی بعضی جاش باید گریه کنی چون اون احساس داری گریه میکنی، نه؟ بله خب الان این تئاتر برای من تماشاچی ام. ما تماشاچی هستیم، اون صحنه هم پیش اومده. صحنه فرهنگی فضا میخواد اینجا هنوز هیچی نداره. صحنه تمرکزم بگیر. اصلا خب حالا شما باز باسی تو اونا. باسی تو اونا. یک قدم با بیان لب این خطه باسی. آها دیگه شما که گریه کردی؟
می‌کردم تو چشمام اشکی، ولی خب پایین نیومد. سخته از آدم بخوام گریه کنه نه؟ خیلی. پس چجوری تو هم عین من با این بی‌رحمی می‌خواستی اینا گریه کنی؟ چه حسی داری؟ نگرانم. چرا؟ برای اینکه بالاخره قبول میشیم نمیشیم. تو؟ من باز همون حالت اولیه بنویسم. اون دفعه قبل که ناراحت بودم اینطوری شدم. یه مقدار باز اضطراب به سراغم اومد. پشت میز بودی چه حسی داشتی؟ اول فکر میکردم که نتونم ازشون بپرسم، ولی وقتی شروع کردم دیدم یواش یواش دارم میتونم. خیلی تو بیا اینجا، این کلاکته کو، بیا برو این کلاکته بردار. تو شما هم بیاین پشت سر اینا واسین، بیاین واسین، کلاکته برو بردار، اون همون تخته و پاک کن و بهش میگیم کلاکت. شماره پلان سریع برگرد اینجا واسین، یه جوری بایستید که همتون دیده بشید. نه بیاز چون برو اونجا اونو پاک کن. خب یه جوری واسید که همتون دیده شید. برای که همتون دیده شید شما دوتا بشینید. میتونین؟ عیب نداره اینا بشینین. شما هم فشرده تر واسین، یه خورده مرتب تر. روش بنویس ادامه دارد. بگیر بالاتر. خیلی حالا دوست دارین بخندین یا گریه کنین؟ آخرین عکسو بخندیم بهتره. شما؟ پایان خوشی داشته باشه. کات.